دوستا و قومای گل سلام. امروز برف زده. صبح یک دفعه کست برف زد دیگه. این حالی تقریبا ما گفتم میتونم 1-2 اینچ بری برف زده. شما گرد کست توق میتونین. ما کست میخوایم درختار شما نشو بدم. زمین رم کست شما میتونین توق کن دیگه. ما همونتر آمدم برای واک دیگه. اون طرف ما زیاد منی برفا درایوینگ خوش ندارم. همز خاطر نزدیک خانه آمدم. این لیک کست این لیک بگی دو دانه توین پاندز کست نزدیک خانه دیگه. همز خاطر آمدم گفتم یک دفعه امیر کست انجوای کنی. چرا که مطلب ولی کوه ولی کوه کم برف کست زیاد میشه دیگه. خانه مو البته تقریبا ساکو ولی کوه لیکن نیز خانه مو قدم ولی بلندی بس تو کم سروال کی درایو کردم ای. خب یعنی خو کم درباره موسم درباره حالات اینجی لیکن اصل مقصد از این ویدیو کسته یک ریفلکشن دیگه است دیگه. من ازی ریفلکشن کسته ما کسته کم دیسترکت شدم از خاطر اینکه لیک رو وش کردم. میخوایم کسته شما وش کن توخ کن پاند منی برفباری کسته درختار تو شاخلای درختار منی برف کسته بازی طرف مازی طرف مادد ورار کسته شما پس پشت مشاهد وش کن دیگه. درختار ما میخوایم شما نشو بدم پس پشت پاند و لیک را کسته شما وش کنین. خب برف بایزه واقعی خوشنمای میشه. خب ما کسته همتر که شما پاند و غیره کسته تو غنین ما کسته بندار خورمونم گپر قد شما میزنم. خب شما کسته دولی سوشل میدیا نرمالی مطابق می گبار کسته شما شنیدین که مگین منی پاکستان کسته از تمام کلان اجتماع کسته مذهبی اجتماع کسته در منی دنیا کسته شاید اول بنگلادیش میشه دویمه نمبر کسته در پاکستان میشه. و ایرام شما خبر استن که سالانه مردم کسته در حسابی لاکا انسان ها کسته خانه خیلی که برای تبلیغ کسته مور و ای خو هم کامن دیگه. شما تمامی شما کامن اکسپریانس بونین که هر شاو جمعه کسته تبلیغ میشه. هر روز جمعه کسته نماز جمعه خطبه داده میشه. فیسبوک و توییتر و سوشل میدیا بیسیکلی کسته پر از موعظه های انواع و اقسامی سکالرزی دینی یا مطلب علمای دینی است. باوجود امزی تمام امزی چیزا کسته چرا درو اقتصادی پاکستان کسته چرا درو فیل میشه. چرا تمام مردم کسته گیلنه از بددیانتی منی خوراک و از بددیانتی کسته منی اقتصاد. و اگر مردم دیانتدار کاروبار دیانتداری میشه ور کسی ایمانداری کار منه این تر که مطلب بنار زیره موعظه کسته موشه. پس این موعظه کار نمونه. مطلب اگر اقتصادی طور پر درو ملک دیفالت منه درو مردم درو غریب سطح غربت درو زیاد شده رهیه دیگه. تمام این چیزا مطلب یه دیسکشنه که مطلب منی سوشل میدیا داده میشه که مطلب این موعظه درو کار نمیده. لیکن اگه کس یگو پراپر اکسپلینیشن کسته برای زی داده نمیکنه. ما امروز کسته اپینین از خود کسته میخوایم درباره امزی بدم که اکسپلین کنم مطلب چرا درو کار نمیده. خب شما درو پاند وش نما کسته کم انتر دیستریکت میشه. ما یک لحظه کسته انتر توق منو ایره بس چیزا منم. خب ما مطلب دیسکشن از خود ولی این نوت لیکای کدام ز خاطر طرف از تو اون میخوایم که قد شما شیر کنم. ما میخوایم میر ترو یک مثال بگم دیگه. شاید شما شنیده باشین که امپایرز کسته زیر بانکرپسی کسته در دنیا کلانترین امپایر زیر بانکرپسی کسته از بین رفتن. یعنی دیکلاین امپایرز که شده. مثلا رومان امپایرز یک کلانترین امپایر یک بهترین امپایر قدیم زمان و تا 2000 سال کونه کسته که انسان کسته جور کرده که حتی مدرن معاشره های مغربی کسته مدلش کسته دبلی رومان امپایرز کسته داشت دیگه. شما شاید شنیده باشین که رومان امپایرز بانکرپسی از بین برد. بس بانکرپسی کسته چطور بانکرپت شد. بانکرپسی تر شد که امپایرز کسته بلی از اون مردم کسته خرج کردن شروع شد که اونا کسته پولیتیکلی کنکتید بوده.
اونایی که پولیتیکال کنکشن داره، همون سیچویشن که مثلا امروز کست در پاکستان میشه. اونایی که پولیتیکال کنکشن داره، اونا کست از حکومت قرض میگیره، بس قرضای از کست معاف میشه. بس مطلب اونایی که بیزنس منه بیزنس که تاوان حکومت اونا رو بیل اوت منه. بس همون تر کست حکومت کست از وز خوب برو کست منی اکسپندیچر مردمار کست دمنی رومنس کست تقریبا 70,000 فامیلی کست زمینایی که حکومت آن وقت مردمار دادت خانه برایش حکومت جور کردت، فود کست برایش مردم دادت، لیکن امو مردم کست دوباره زمین سودا کردن، دوباره چیزار سودا کردن، واپس کست در شهر مدد. مطلب شهر روم مطلب کنجستید شدت برایزی که مردم از حکومت گفت خو مطلب بیل شهر کست ریمادل کنی، مو پارک کست روست کنی، مردم کست برو بدر کردن، زمین بدی، گاو بدی، زراعت برایش چیزا کو کست اونا چیزا کنه، اونا قرار گرفت زمینار دوباره سودا کرد، واپس کست دمنی ملک مطلب بس علاوه از کست جنگای کلو جنگا که اونا کست هستی حکومت کست بانکراپت میشه. اما سیچویشن شما دمنی پاکستان امروز شونه که مطلب میلیتری کست بسیار زیاد چیزا نه کنزمشن نه دونو کست ریزن چی کست سوویت یونین را کست موش کده پیشچیم خو که سوویت یونین کی قص کټه امپایر کی د دوری از موت که مو پیشچیم خوش کدی کولپس شرکسته. اونایی که عموم رز ما است، اونایی که ینگ خوناخ شاید خبر نیه، اونایی که چیز است دیگه اونا کست مو پیش چی مس خود یک دنه کټه امپایر که مردماش کست باور دیدم که هم ساینتیفیکلی کست پیش بود، هم کست از خود یک سوشال پروگرام داشت. بعضی مردم کست مگر یار مطلب اگر تو یک سوشال پروگرام داری، سوشال پروگرام کست ملکا و چیزار کست بچاو منه دیگه او موش کده که سوشال پروگرامز نام کست ناکام شد کست که چیزا کسته که اونا هم گفتی کسته ساینتیفیک بیسیس داره و غیره کسته اگر چی مطلب قابلی دیسکشن است، لیکن بعضم کسته. خب به هر حال ما مطلب از خاطر که دیسترکشن طرف ازش دادم از وقت کسته مندم شما کسته انجوای کرده بودن لیکن ما کسته دیسکس منم قد از خود کسته نزدیک از درخت کسته یک دانه سیلفی بگیری مزاقم. خب دیسکشن کس جاری میلی دیگه سوویت یونین چیزش داد بس آذره مطلب اگر شما هیستوریکلی قبول بونین که مطلب آذره کسته یگو کنکشن داره، یگو تعلق داره. ما نمیگم که مطلب بازماندگانی مغول است، منگول است، مطلب کنکشن داره. یه کس تو این کار نمیتونه، مطلب ژنتیکلی ثابت شده که این جینی آذرگو بیرون از منگولیا یا شاید از منگولیا کدام زیادتر آذرگو کست ژنتیک میکاپ چنگیز خان را کسته معنی جینز کسته داره. خب دیگه باز کنکشن خود داره، ساینتیفیکلی پروف هیستوریکلی کم امبیگوس است، لیکن بازم کنکشن امنیش هست. خب شما وش کردن که مطلب منگول امپایر در دنیا کلانترین امپایر از لحاظی رقبیخ کست، از لحاظ آبادی خو که دنیا کست وش کردن، یعنی چاینا و انڈیا منیش کست شامل کو عربی ملکار منیش تو شامل کنی موست پاپولس ایریای دنیا کست تو منیش که تو شامل منی دیگه ما کست شما رو میخواد مشهور دارم این طرف را کسته مهمتر کست واکنی تیزی. خب مغول امپایر شما شنیدین که مطلب یک حصه مغول امپایر که منی ازو کسته مثلا منی انڈیا کسته شاهزاده های مغول فول د فقر و فاقه کسته پیشچی مردم ممره که فول ریکاردش کسته. اگر مو آذره را یک بازماندگانی مغول امپایر کسته یا منگولز کسته حساب کنی، یک مردمی که یک از کلانترین امپایر تاریخ دنیا، تاریخ انسانیت داره جور کدت مردمایش کسته د جوالگری میرسه، اونا کسته پاپولر میشه که نه د جوالی جور میشه، د کان کولا د موچی کسته میرسه. چی که مطلب یه دوری اکوابه نه د دور از مومسته تا هنوز حقیقت است غربت منی آذره کسته داد فیغان است هم کلانترین ایشوی آذره کسته ایتم بعد از سکیوریتی کسته غربت است، بعد از اینکه مطلب حق خود ارادیت ندارن، بعد از اینکه مطلب اختیار خود ندارن که مطلب خودون چی قسمت از خود فیصله کنه برای فیوچر کسته دیساید کنه دیگه. خب از منیزو کست سکیوریتی و تعلیم و اقتصاد تمامیش کست شامل است. غربت یک کلانترین
عنصر است که کمری ازرار کسته شل کده. پس ما گفته میتونیم که بانکرپسی کسته مغول امپایر رم کسته جور کده و ما پیش چیم خود راو کسته و قد چی پیش چیم چی که ما قد خون و استقاق کسته اور کسته ما محسوس منیم. خو یک دنه مایتی درخت یک دنه فل درخت کلان نینج کسته. پس پشت لیک کسته تقریبا نیست شو خد که تفریز کده ولیش کم برف کسته گرفته. خب دیگه تو کنه مطلب دزی استیج کسته اینا کسته رسیدن. خب این تعلق از قد موعظه چیز داره. ما مطلب در ارگومنت شروع کردم گفتم لاکات تبلیغی ما کلانترین تبلیغ است، لیکن بعضم کسته اقتصادی پاکستان و مردمش کسته حالات بسیار خراب است. موعظه کسته سر نداره. و تعلق زو قد بانکرپسی و دیکلاین امپایر کسته چیز است. ای ترسته وس خاطر ازی است که او امپایرز کسته خاطر ازی دیکلاین کرد که فیصله ها کسته در بنیادی پولیتیکل کنکشن شد، پولیتیکل اینترست اونایی که تعلق شی قد بادشاه و خاندان بادشاه و قد پرنس اونا بود، اونا دغه مردم و دغه چیزا نبودن، اونا خالی د عیش و عیاشی خود خو یا برای جنگ و فساد خود خو برای اینجور چیزای خودون کسته اونا خرج کردن. تو امپایرز که بیسد اون فامیلی است، بیسد اون پولیتیکل چیز است، اونا کسته از بین رفتن. لیکن امروز که ما دنیا داره اینج ما یک ویدیو دیگه جور کردم، ما از خاطر می‌خواستم رو دنباله از کسته جور کنم. اگر ده چه منده باشه ور کسته ما د نامی چیزا کسته چیز پارادایم شیفت کسته جور کردم و من ایزو کسته ما آرگیو کردم چی آرگومنت از من آرگیو کانسپت دیگه کسته ایده دیگه کسته است. لیکن ما کسته ور خوش مادت ما مطلب ور امفسایز کردم. گفتم کسته د جای خاندانی امپایرز کسته امپایر مردمی که این مردم عامه کسته پیسې خور کسته جمع مو کسته یک چند نفر میده کسته اونا کمپانی جور منه بیزنس منه و برای ازنا کسته کوشنه پرافیت کنه گو پرودکت جور کنه گو سرویس بده پرافیت زور کسته د مردما کسته میرسنه. کارپوریشنز کوآپریتیوز این طرح است که یک چند بیزنس ها کسته شامل میشن. مثلا کسته حتی منی یوروپ شما شاید تازه شنیده باشین که حکومت منی ایست یوروپ کی بله فارمرها که مطلب گو پابندی میزنه که پرودکت از نخره فارمرها کسته یک جایکی میشن خودون چی کسته برای خود مارکت جورن و این کسته د امریکا مسته. د امریکا خاص پر طرف از مو کسته این کانسپت بسیار زیاد است. منی هر فیلد تقریبا کوآپریتیوز کسته است، بس منی فارمینگ بس خاص طور پر زیاد است. خو این کانسپت کسته چطور است؟ منی زوج کارم شه فر مثال اگر تو یک دانه دهقان هستی، یک دن دهقان تو هم زمینداری کنی، هم مطلب پرودکت جور کنی، هم پرودکت خود کسته پروسس کنی، پیکیجینگ کنی، هم ور مارکیٹنگ کنی، هم ور سپلای کنی، هم کسٹمرز پیدا کنی، هم فایننس خور رن کنی، تمام از کسته بسیار مشکل میشه. بزو چی کار نکی فارمرها کسته تمامیش کسته یک جاکی میشه، چند نه کسته فارمرز یک جاکی میشه، یکش کسته پیکیجینگ مونه، یکش کسته ماشینری رست مونه چیزا نه، یک دنیش کسته مثلا کسته کشتکار نه حاصل را جمع مونه، دیگهش کسته اور پروسس نه پیکیج مونه پرودکت کسته جور نه، دیگهش کسته مارکیټینگ مونه، دیگهش سپلای مونه، بس دیگهش کسته فر مثال کسته فایننس شرن مونه. تو خنتر اونار کی کوآپریت که انتر مونه بس اونا کسته چیکار میشه که اونا تمام شی افیشینتلی کسته کار خور مونه مثل یک کمپانی ور کسته اونا کار نه. بس اونا نه صرف کسته از لحاظ سرمایه از لحاظ آدم و کارشم آسان میشه و بیزنس های خور کست اونا کستن تر پیلاونه و از لحاظ پیسم کم بوتینا اونا چرک اونا ریسورسز خور کست پول منه سامانه کست اونا یک جاکی کست منه قدیگ دیخ کست. خب ما از بله لیک طرف مورم بله راراو کسته از طرف قد شما قبض من تقریبا کسته ختم میشه کم ما تو مثلا کسته اینی پارادایم کسته یک نو وی ویلت کریشن شده، یعنی مطلب کارپوریشنز دیگه یا می سیویلین امپایرز کسته یا مردمی امپایرز کسته.
اوقظ دولت کرییت کنه که بعض از این کمپانی‌ها که است شما تمام شما خبرین که چند برابری اکانومی اقتصادی چند ملکات است سرمایه ازناک است دیگه شما خبرین دیگه ما چی که درباره این که دیتیل شده ما گوگل دارین شما که گوگل میتونه تو میتونه که مطلب که کارپوریشنز و کمپانی‌ها که چقدر وسایل داره چقدر ریسورسز داره یا مطلب نه چرنگ تکنولوژیکال اینویشنز میره چرنگ مسائل که حل بونه که حکومتای نمیتونه از حکومت‌ها که بسیار زیاد افیشینت بسیار زیاد چیزا که است پیش میره مطلب ما پارتی پرادایم شد که یک دفعه سوپر است دیگه یک وقفه کرد که ما برای تو کدوم این حال که است برف که است دوباره که است شروع شده خب قبل از اون که است تقریبا کم من ختم میشه خب تعلقی از این سیویلیان امپایرز قد از این موعظه چیز است قد چیز است برای امروز خاطر ما میخواستم بگم تو کو موعظه مردم اینجا گوش نه 5 منت تای تاثیر شسته یک روز تای تاثیر شسته یک هفته تای تاثیر شسته زیاد چی مور خب این حال تو درباره بهشت و جهنم بگی و شاید کم تر سخره شاید بور یک دو رکعت اضافی نماز بخونه یا شاید کم خیرات کنه یا برایش گو مصیبت اومد خدا دیات شو کم ریلکس شد کم آرام شد کم چیزا شد از زیاد چی مور پروفیت فایده واحد چیز است که مردم هر صبح گاز خواب بیدار نه بس نیست به شاو کست خودلی پر روز مردم برایش کار اوور تایم کار نه اینکلودینگ می ما خود گادم است که برای فایده کست کار نی کوشش کنه دیگه تمام انسان ها کست تو کو اینجا کی تو کی منی اینج دزی ملکا کی میگرنی که مردم یار اینا مسلمان نیه لیکن تو در کریسمس کی ورس مو کی دید دزمو کی عید میشه مای روزم شه عید میشه قیمتا فول گران مور باوجود از کی مردم حج مور نماز مور روزه مور ما عبادت است ما چیز است لیکن دیگه کی میرسم نمازای تو قبول حج تو قبول روزه تو قبول نماز تو قبول لیکن قیمتا در آسمان مور فول گران و فول چیزا ونه به معنی که است ونه لیکن اینج که است تیم که کریسمس میشه یا فر مثال که است یه گودن ایتر ایونت که میشه قیمتا فول 50%, 70%, 60%, 30%, 25% depende دیگه مطلب تو که قیمتار کسی ناسیلیشن تا پرتاونه خود تو نه ایر کیونه ایر کست سیویلیان امپایرز منه چرا که او سیویلیان امپایرز خاطر که اون ای چیزا را فورد میتونه و او از خاطر ازی اونه که اونا نام خور پاپولر کنه کستمر کش کنه چیزا کنه این قرار کست اندیویدوال نمیتونه تو بغیر موعظه مولا اونا برای سلف انترست خو ایمانداری کست پروموت فر مثال از گو چیز کوشش نه که تو خوب پروداکت بده بهترین پروداکت بده تاکه تو کستمرای وفادار جور کنه خود کش کنه برای کستمرز کسته کوشش نه قیمت ارزانتر بهتر چیزا کست برای تو چیزا کنه خاطر بدنامی خام کسته که گرگوت میگو پروداکت چیزا تو واپس کردی تو پیسې تو واپس نه تو ازوکه دیگه پروداکت در رنگی چیزا ور جنجال نمونه از تو خبری که اگر تو منج رفتی هم بهترین پروداکت میلام شد تو هم بهترین کست قیمت میلام شد خبری که منی زی قیمت ازی کست گپلانیه منی چیزیش کست گپلانیه پروداکت کست یگو قسم دوکانی تو منی زی موعظه نیه نه گو تبلیغی جماعت ما نه گو مولا ما نه اونج نماز نه روزه ولا گپ شست صرف سلف انترست والا است دیگه امزو خاطر کسته دیگه ما مو گبر کسته دوباره کسته طرف شمایم تو کو موعظه وقفی اثر ما نمیگم موعظه اثر نداره موعظه اثر داره باید کسته تو بگی اونا باید رول شو بگه ما رول از نار نگیش نمونم لیکن اگر تو میخوای یک معاشره را منیش نگاه کنی منیش چیزا کنی منیش ایمانداری بیری منیش چیزا کری رایزو ای است که تروی پرافیت تروی انترستی مردم وقتی که دیانتداری منی دیانتداری انترستی مردم آود منی زو کسته او خود به خود مردم ها کسته دیانتداری را انتخاب منیش لیکن وقتی منی به ایمانی انترست بود مردم ها به ایمانی انتخاب نه بشک تو تمام شاو روز ور کسته موعظه کسته موعظه کده بور مطلب یک پرسنل اپینین و دیوم کسته شما شاید بعض اوقات کم مازبلی تاپیخ کمو طرف منم برای آزرگو از خود خواهیم چرکی پروگرام آزرگی ما کوشنم دازرگی کسته گفته بعض اوقات شما شیندین
مگه ازرگو کسته از منی خود ازرگ کسته شیطانوش ازرگو پای دیخ هر کسته کندمونه ازرگو بلی یک دیخ کسته منی معاشری ازرگو کسته ترست نیه اعتبار کسته منیش نمونه خاطرم کسته ازرگو مسئله و مسائل کسته حل نمیتنه برار ما واپس اون مو چیز آماده نه یک وقتی که یک معاشره سوشل کوهرنس خاص دست میده وقتی که یک معاشره تیت میشه وقتی که مثلا اونجا گو ارگانایزیشن نیه گو انستیتیوشن نیه یا گو سیویلین امپایرز نیه که مفادات از نا مشترک باشه مفادات از نا پروتکت کنه هر کس که مطلب ذمہ داری سکیوریتی و سروایول از خود که میشه باز اونجا هر کس کسته خود کسته سوچ منه سروایول از خود کسته سوچ منه اینجا قصور ایندیویژوالز در زیلی از کم است که اونجا انستیتیوشنز رو مو کسته فیل شده برش کسته جور کنی برای امزی کم سوچ کنیم انشالله کسته در ویدیو مزید کسته برای امزی گب مزنی شاوشون خوش دوسته تشکر